سلام دوستان، خسته نباشید. یه رگ هستش که قراره منیجش بکنیم. نگاه بکنید به این رگ، پچکوردا خیلی خیلی نامنظم، درب کیبل ها هیچ کدوم بسته نشده. یه سری اینجا پچکورد داریم که کاملا آزاده، این سمت هم همینطور. یه سری پچکورد داریم که کاملا آزاده، به جا بس نیست. کابلای پشت رگ همه تحت فشارن. ما قراره برای این دوستان رک رو منیج بکنیم، جای رک رو تغییر بدیم و مجدد کابل ها رو آرایش بکنیم. انشالله بریم ببینیم که بعد از کار به چه شکلن. خب دوستان، به دلیل اینکه اون اتاق هیچ تهویه‌ای برای رک نداشت، ما مجبور شدیم رک رو انتقال بدیم بیرون ساختمون، یه اتاق براش درست بکنیم و چون کابل ها رو کوتاه گرفته بودن مجبور شدیم یه پایه درست بکنیم که رک روی این پایه قرار بگیره و کابل ها از بالا وارد رک بشن.